خب شما پرسان کردین که یک شعر باید دکلمه بکنم. من گاهی یکی از دوستا سابق بود میگفت که امی زبان تو به شعر جور نشده. به مو خاطر من امی روحی موضوع زمان کشته شده بی که گاهی دوستا میگن شعر دکلمه کنم، میگم من امی زبانو به دکلمه جور نگه. میشه شما یک شعر دکلمه بکنین الهام جان از شما بشنویم؟ من یک پارچه شعری که معمولا بیشتر انسان به زندگی کردن و از لحظه لذت بردن تشویق میکنه میخوایم اشاره بکنم و همین شعر دکلمه کنم. میگه که زندگی را زندگی کن، زندگی هر بار نیست. عمر فانی را عزیزم فرصت تکرار نیست. می رود فصل بهار و می رسد فصل خزان. نوبهار عمر دیرین تا ابد گلزار نیست. ماشاءالله خیلی زیبا. الهام احساس کنید شما میزبان خیلی هستید. زیبا. مهمان خیلی زیبا بود. قربانتان.